فکر کردی تا ابد ماه پشت ابر میمونه و من نمیفهمم تو چه غلطی کردی؟ عجب، یه چیزی هم بدهکار شدیم. تو خودت میری تمام کثافت کاریاتو میکنی، بعد که کارت تموم شد میگی بهت میگم. من احمق و خرم به حرفای تو گوش میدم. چی؟ دوباره میخوای سری میزو به نفع خودت بچرخونی یا فقط مقصر نباشی یا نشستی پا حرف 4 تا الدنگ‌تر از خودت که فقط میخوان گوشتو بیخودی پر کنن؟ حرف دهنتو بفهم، صداتو بیار پایین. اصلا دور و بریای من همشون دروغگو. دور و بریای خودت که میان دستتو رو میکنن چی؟ بدبخت، فکر کردی مردم دلشون برای تو سوخته؟ تو با من خوشحال تری یا بدون من؟ الان این رفتارهایی که داری میکنی من مطمئنم که تو قطعا یه کاری میکنی که هر کی هر چیزی راجع به من میگه رو باور میکنی. بابا بیا پایین با هم بریم. همیشه همینجور خرم میکنی؟ میدونی خر منم که تو توی 4 سال با بیشعوری تمام 24 دل منو شکستی و تازه پشت سرمم گوش شنوا بودی واسه بقیه. من از تنهایی بمیرم دیگه، دل به عشق نداشته تو نمیدم. خدافظ. باشه چشم، میرسم خدمتتون. الهی عزیزم، کی رسیدی؟ حالت خوبه؟ صادق، همه این چند سال اطرافیان دوتامون تلاش کردن تو رو واسه من خراب کنن که شاید اصلا به خاطر همین من و تو این همه با هم جنگیدیم. ولی امروز راجع به چی حرف میزنی؟ کسی چیزی گفته؟ من از امروز تصمیم گرفتم از این به بعد هر چی گفت مخفیش نکنم که آبروی اونو بخرم. میام بهت میگم تا بدونیم دور و برمون چی میگذره. دوست میگه گفتم، دشمن میگه خواهم گفت. مهم اینه که قلبم از این به بعد تصمیم گرفته هرچی از تو بشنوه رو باور کنه. دیگه هیچی برام مهم نیست. چه خوبه که بهم گفتی. منم دارم روانی میشم. شبا که بهش فکر میکنم که فلانی چی بهم گفت، اون یکی چه حرفی زد. بیا از این به بعد همدیگه رو باور داشته باشیم. خیلی ازت